سلام عرض میکنم خدمت یکایی که شما عزیزان دلم. پوریا هستم و خیلی به چنل خودتون، چنل دکتر پوریا، خوش اومدید. امروز اومدم تا طبق وعده‌ای که داده بودم یکی از رژیم‌های معروف و اصولی رو خدمتتون معرفی بکنم و شما رو با این رژیم آشنا بکنم، رژیم کتوژنیک. اما قبل از اینکه به این موضوع بپردازیم باید خدمتتون یادآوری بکنم که هر هفته در این چنل ما ویدیوهایی با موضوعات پزشکی، سبک زندگی سالم، آشنایی با انواع بیماری ها و مواردی از این قبیل خواهیم داشت. بنابراین اگر به این موضوعات علاقه دارید یا میتونه بهتون کمک کننده باشه، حتما چنل رو سابسکرایب بکنید و زنگوله کنار سابسکرایب رو هم روی حالت آل قرار بدید تا به محض انتشار ویدیوهای جدید از اون مطلع بشید. همچنین چنل ما رو به دوستان و آشنایان خودتون معرفی بکنید تا به خانواده ما بپیوندند. اگر ویدیو براتون مفید بود لایک یادتون نره و من رو از نظرات ارزشمند خودتون در قسمت کامنت ها بی‌نصیب نذارید. خب رژیم کتوژنیک یک رژیم محبوب و شناخته شده در سطح جهانه که خیلی از افراد مشهور هم برای لاغر شدنشون از این رژیم استفاده میکنن. رژیم کتوژنیک شاید در نگاه اول برای خیلی شبیه به یک رژیم به نظر نیاد، به این دلیل که در این رژیم کربوهیدرات سطحش پایین و چربی سطح بالایی داره و خیلی شاید از خودشون بپرسن که چجوری میشه با چربی خوردن لاغر شد. در رژیم کتوژنیک منبع سوخت و ساز یا متابولیسم بدن قراره که از کربوهیدرات به چربی تغییر پیدا بکنه. یعنی شما چربی های اشباع نشده و به عبارتی چربی های مفید رو میخورید و منبع تامین انرژی بدنتون به جای کربوهیدرات میشه چربی که اصطلاحاً به اون کتوزیس هم گفته میشه. کتوژنیک رژیم کتو و یا کتونزا و یا کتو دایت، همه اینها اطلاق‌هایی است که به رژیم کتوژنیک داده میشه. رژیمی است با چربی بالا، کربوهیدرات کم و پروتئین متوسط. این رژیم هدف و بنایی که داره بر اینه که شخص بدون اینکه احساس گرسنگی بکنه چربی های اضافه خودش رو بسوزونه. در رژیم کتوژنیک قراره که چربی ها و کربوهیدرات هایی که هضم اونها آسونه، مثل شکر، نوشابه، شیرینی و نان سفید حذف بشه از برنامه غذایی شما. در حالت عادی انرژی بدن از سوختن کربوهیدرات ها تامین میشه، اما در این رژیم قراره که منبع تامین انرژی شما از ذخایر چربی و در صورت نیاز از ذخایر پروتئین بدن شما انجام بشه. در رژیم کتوژنیک شما باید روزانه کمتر از 50 گرم کربوهیدرات مصرف بکنید که به این ترتیب رفته رفته انرژی بدن شما تموم میشه و بدن مجبور میشه برای ادامه تولید انرژی شروع به شکستن پروتئین و ذخایر چربی بکنه و از این طریق به کاهش وزن شما میتونه این رژیم کمک بکنه. خب رژیم کتوژنیک انواع مختلفی داره. رژیم استاندارد داره، رژیم دوره‌ای داره، رژیم هدفمند داره و رژیم با پروتئین بالا. اما اگه بخوایم یه مقایسه‌ای بکنیم رژیم کتوژنیک رو با بقیه رژیم‌ها، بین رژیم‌های غذایی دارای رتبه 37، بین رژیم‌های کاهش وزن سریع رتبه 4، بین رژیم‌های کاهش وزن رتبه 15 رو داره، بین رژیم‌های سلامت قلب رتبه 34، بین رژیم‌های مناسب دیابت رتبه 27 و بین رژیم‌های با تغذیه سالم رتبه 39 و بین ساده ترین رژیم‌ها رتبه 34 رو داره که براتون قرار دادم داخل عکس و حتما مشاهده بفرمایید. خب بگیم که رژیم کتوژنیک برای چه کسانی مناسبه و برای چه کسانی مناسب نیست. افرادی که دارای اضافه وزن هستند، دارای دیابت هستند، قند خون بالا دارند، چربی خون بالا دارند، این رژیم براشون فوق العاده است. اما برای ورزشکارانی که به دنبال عضله سازی هستن این رژیم مناسب نیست، چون همونجوری که گفتم شروع میکنه این رژیم به شکستن پروتئین های بدن برای تامین انرژی و خب یک ورزشکار قطعا برای عضله سازی به پروتئین احتیاج داره. اما برخی از فواید این رژیم رو اگه بخوایم بهش بپردازیم، افزایش مقابله بدن با
سرطان، مقابله با آکنه، کنترل دیابت، درمان سر، رفع اختلالات سیستم عصبی و درمان سندروم تخمدان پولیکیستیک. اگر بخوایم از عوارض رژیم کتوژنیک صحبت بکنیم، شامل تکرر ادرار میشه، همچنین خستگی، سردرگمی، استرس و اضطراب، احساس سبکی سر و لرزش، تعریق، سردرد، یبوست، بوی بد دهان، کاهش عملکرد فیزیکی و ریزش مو از عوارضی است که ممکن افرادی که این رژیم غذایی رو شروع میکنن براشون به وجود بیاد. خب تا اینجا راجع به عوارض و فواید رژیم کتوژنیک و همچنین اینکه برای چه کسانی مناسبه و در کل چیه صحبت شد. اما خب بریم ببینیم که اصلا این رژیم چیه. کسانی که میخوان این رژیم رو شروع بکنن در مرحله اول باید قطع سریع گلوکوز رو داشته باشن از غذاهای شامل کربوهیدرات، شامل دانه ها، سبزیجات نشاسته‌ای، میوه و غیره. در مرحله دوم بدن شما شروع میکنه به پیدا کردن یک روش جایگزین برای تامین انرژی. در این مرحله شما باید چربی‌های مفید مصرف بکنید که اگر بخوایم نمونه بدیم بهتون، مثل روغن نارگیل، آووکادو و ماهی قزلالا، اینا منابع چربی اشباع نشده هستن که باید در رژیم غذایی شما قرار بگیرن. در مرحله سوم بدن در غیاب گلوکوز شروع به سوختن چربی و تولید کتون میکنه. زمانی که سطح کتون در خون به یک مقدار خاص میرسه به حالت کتوز وارد میشه. در مرحله بعدی بدن شروع میکنه به کاهش وزن پایدار تا جایی که به وزن استاندارد و سالم برسید. اما نمونه هرم غذایی یک رژیم کتوژنیک رو براتون قرار میدم و حتما این رو مشاهده بکنید و روش تمرکز بکنید تا یک رژیم کتوژنیک رو براتون به عنوان مثال بیارم که متوجه بشید در واقع در کل رژیم کتوژنیک به چه صورتی میتونه باشه. ببینید، اول موارد غیر مجاز در رژیم کتوژنیک رو خدمتتون عرض بکنم. شامل غلات و نشاسته، غذاهای شیرین، میوه، گندم، دانه ها و حبوبات، لبنیات و چربی های ناسالم هستش، مثل روغنای گیاهی تصفیه شده و یا سس مایونز. مواد غذایی مجاز شامل گوشت، سبزیجات، میوه های مجاز با کربوهیدرات کم مثل زردآلو، کیوی، آووکادو، شاتوت، گوجه فرنگی، ریواس، تمشک، طالبی، توت فرنگی، هندوانه و لیمو ترش. لبنیات با چربی بالا، آجیل و دانه، آووکادو و انواع توت‌ها و همچنین چربی های سالم. اینها موارد مجاز هستند در رژیم کتوژنیک. اما نمونه یک رژیم کتوژنیک رو براتون اینجا میارم تا مشاهده بفرمایید و ببینید که به چه صورته و متناسب با این برای خودتون یک رژیم کتوژنیک بتونید طراحی بکنید. ببینید، صبحانه شامل املت گوشت و پنیر و سبزیجات. نهار همبرگر خانگی بدون نان با برش‌هایی از پنیر و مغزها. شام ماهی قزلالا، تخم مرغ و اسفناج تفت داده شده در روغن نارگیل. این برنامه شنبه هستش. در برنامه یک شنبه در صبحانه به طور مثال تخم مرغ به همراه گوشت و قارچ، در نهار همبرگر با سس سالسا، پنیر و آووکادو و در شام استیک به همراه تخم مرغ و سالاد دورچین قرار داده شده. روز دوشنبه صبحانه گوشت، تخم مرغ و گوجه فرنگی، نهار سالاد مرغ با روغن زیتون و پنیر فتا، شام ماهی سالمون با مارچوبه‌ای که در کره درست شده. روز سه‌شنبه صبحانه تخم مرغ، گوجه فرنگی، نهار شیر بادام، کره بادام زمینی، میلک شیک پودر کاکائو و شام کوفته قلقلی، پنیر و سبزیجات. چهارشنبه صبحانه شامل میلک شیک کتوژنیک مانند میلک شیک بادام زمینی و میلک شیک توت فرنگی، نهار سالاد میگو با روغن زیتون و آووکادو، شام گوشت گوساله با پنیر پارمزان، کلم بروکلی و سالاد. پنجشنبه در وعده صبحانه املت با آووکادو،
سالسا، فلفل، پیاز و ادویه‌جات. نهار 1 مشت آجیل به همراه کرفس، آووکادو و سالسا. شام مرغ با سس پستو، پنیر خامه‌ای و سبزیجات. و در روز آخر هفته هم صبحانه ماست سنتی با کره بادام زمینی، پودر کاکائو و شکر. ناهار گوشت گوساله سرخ شده در روغن نارگیل به همراه سبزیجات. شام همبرگر یا کباب کوبیده بدون نان و برنج همراه با تخم مرغ و پنیر. این نمونه یک رژیم کتوژنیک 1 هفته‌ای بود که خب تا آخر ما هم همین برنامه باید ادامه داده بشه تا به مرحله کاهش وزن برسید. امیدوارم که این ویدیو براتون مفید بوده باشه و همواره مراقب سلامتی خودتون باشید. اگر سوالی داشتید در قسمت کامنت ها حتما از من بپرسید، با کمال میل جوابگوی شما عزیزان هستم. تا ویدیوی بعدی، خدا نگهدار.